ببینم اسمت چیه؟ بله؟ ازت پرسیدم که اسم شما چیه؟ جمال. جمال. رابیوفرین. چرا؟ میگم رابیوف. آقا من چی کار کردم؟ گفتم بیا بریم. وقتی که رسیدیم اونجا بهت میگم چه غلطی کردی. یه لحظه. اونی که تو الان میخوای بهش زنگ بزنی بابای همونیه که علیهت شکایت کرده. آقا خبر بگو کی بر علیه من شکایت کرد؟ آخه مگه من چی کار کردم؟ آقا بگو چه اشتباهی کردم؟ یه برو بالا سوار شو. برو تا بهت بگم چی کار کردی. خب رسیدیم. اینجا اتاق شاهمیره. میدونی شاهمیر فقط 2 چیز دوست داره: موسیقی و فوتبال. مادرش مجبورش میکرد درس بخونه. مادر جانم خیلی دوستش داره. یه عکس ازت بگیرم؟ مادر جون همیشه تعریف میکنه، میگه قیصر عین بابا بزرگشه. سنتی، خیلی اهل کار و کاسبی. شاهمیرم خیلی شبیه باباشه. باباش آدم رمانتیکی بوده. شنیدم که لب مرز با یه خانومی آشنا شده بوده. برای همین به عشق اون میرفته و میومده. وگرنه که علاقه‌ای به کار و کاسبی باباش نداشته. میدونی چیه؟ اینا گاو و گوسفندم قاچاق میکردن. البته تو خیلی خوششانسی. شوهرت خیلی آدم رمانتیکیه. شوهر من که خیلی سختگیره. همش فقط حواسش به خودشه. جایگاهش بره بالا، پولش زیاد بشه. میدونی چیه؟ داره برای انتخابات بعدی هم آماده میشه. من یه عالمه عکس از شاهمیر دارم. میخوای نشونت بدم؟ باید یه زنگ بزنم. به شاهمیر زنگ بزنی؟ نه میخوام به مادر و پدرم زنگ بزنم و باهاشون حرف بزنم. آها باشه زنگ بزن. من میرم غذا رو آماده کنم. گوشیتونه. گوشی شما رو میخواستم. ای بابا تو گوشیتو نیاوردی؟ باشه بگیر زنگ بزن. من الان برمیگردم. ببینم تو به این زودی میخوای اینقدر پول دار بشی؟ میخوای از ما جلوتر بزنی ها؟ آره؟ مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. بگو. نفله. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.